تنها؟ واسه اینکه کسی نفهمه اینطور نامگذاری کردی؟ چطور میتونی تنها زندگی کنی؟ قرارم میذاشتین؟ اما درباره زندگی تصمیم درستی گرفتی. به من میگفت زنمون بهم ظلم میکنه، زندگی رو برام جهنم کرده، منو میخواد بکشه. تازه تو نمیتونی با اینجا خودتو وقف بدی. نمیدونم میخواد به عقد کی در تنها؟ بیاره. چطور میتونی تنها زندگی کنی؟ قرارم میذاشتین؟ اما درباره زندگی تصمیم درستی گرفتی. به من میگفت زنمون بهم ظلم میکنه، زندگی تازه رو تو برام نمیتونی جهنم با اینجا کرده، منو خودتو میخواد وقف بدی. بکشه. نمیدونم میخواد به عقد کی در بیارش. कोई तो हो मेरा अपना, कोई तो सहारा हो, गम मेरे ठहर तो जाए, कोई किनारा हो। ठेस ऐसी दिल पे लगी, क्या गुनाह हमारा था, मांगते हैं ये खुदा से प्यार ना दोबारा हो, प्यार ना दोबारा हो। पूछो ना पूछो ना पूछो ना, हम सताए हुए हैं, सताए हुए हैं, सताए हुए हैं. وای خسته شدم من. عروس فرار کرد؟ اما قیافش جوری نیست که بخواد فرار کنه. برم به مامان بگم. هوی تو اینجا چی کار میکنی؟ وای تو صورت تو به چه حالتی رسوندی؟ تو مادو میرون نشسته، مهمونا منتظرتن. من برم به مامان بگم. مامان بیا حالا رو ببین. شما دارین حالا رو به عقد نوید در میارین؟ آره خب مگه چشه؟ یه پسر سر به زیر اهل خانواده است. چندین سال پیش من کار میکنه. من هیچ وقت ازش بدرفتاری ندیدم. اولین حرف اینه که اون پسر سالم نیست و دوم این که بین انتخاب کردن برده و دوماد خیلی فرق وجود داره. حرفای پسرتو میشنوی دیگه. حمزه راست میگه. اینا چه جور زنایی هستن؟ خیلی دهاتیان. انگار اثر لباس شستن پشتن اینجا اومدن عروسی گرفتن. همه زنای شهرستانی همینطوری ان دیگه. در ضمن حاله مگه میخواد با اونا زندگی ولی کنه؟ وصلت با همه خانواده میشه. مامان این چه دومادی انتخاب کردین آخه؟ حال خوشبخت میشه حمزه. خوشبخت میشه؟ دارم میگم چطور باهاش زندگی کنه؟ این مسئله بزرگتر است، تو نمیفهمی. نه درس میخونه نه کار میکنه، یعنی هدفی هم برای آیندهش نداره. پس این دختر الکی توی خونه بنشونیمش چی کار کنه؟ اما چرا نوید؟ شما فکر نمیکنین دارین به حال بی‌انصافی میکنین؟ مامان بزرگ شما آخه چرا؟ پسر دست خارج اومده. اینطور حرفا رو میزنه دیگه. تو برو حاله رو بیار، مراسمو شروع کنه. حمزه خواهش میکنم لطفا ساکت باش. چطوری؟ مامان بزرگ تو چی کار کردی؟ تو چی کار کردی؟ پاکش کن. صورتتو درست کن. بابات برات آرایشگر مخصوص نفرستادی که بشینه گنگکاریاتو درست کنه. یالا درستش کن. زنمو لطفا به هم بزنین. این مراسمو به هم بزنین لطفا. به هم بزنم؟ زنمو میتونین به هم بزنین لطفا، این کارو بکنین. میتونم که میتونین. آره اما این کارو نمی کنم. به من باشه با همین سر و ریخته تو رو میبرمت بیرون. اما به هر حال یالا صورتتو پاک کن و رژ لبتم درست کن. صورتتو پاک کن. سوفیا الان برمیگردم پیشت. سوفیا
همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.